روم در آن زمان قدرت زیادی داشت و قلمرو فرمانروایی‌اش غیر قابل تصور بود. وقتی خسرو به روم رسید، قیصر روم با دیدن خسرو بسیار خوشحال شد. بعد از مدتی استراحت خسرو رو به قیصر کرد و گفت: ای پادشاه بزرگ، بر اثر توطئه‌ای که سران لشکر با کمک بهرام چوبین علیه من چیده بودند، مردم کشورم بر حکومت من شورش کردند و من مجبور به ترک سرزمینم شدم. اکنون به سوی تو آمدم و دست یاری دراز کردم. امیدوارم پادشاه سپاهی به من بدهد و من نیز به جنگ بهرام چوبین رفته و آن نابکار را به سزای اعمالش برسانم. قیصر پیشنهاد خسرو را پذیرفت، اما از او خواست که مدتی در روم بماند تا توان جسمی خود را باز یافته و آماده برای جنگ شود. خسرو که خستگی سفر او را از پا انداخته بود، سخن قیصر را پذیرفت و مدتی در روم زندگی کرد. قیصر دختری زیبا داشت به نام مریم. خسرو که از بی‌اعتنایی شیرین دل‌آزرده به نظر می رسید، با دیدن مریم به او دل باخت و هنوز چند روزی نگذشته بود که مریم را از پدرش خواستگاری کرد. قیصر نیز با این ازدواج موافقت نمود و به این ترتیب مریم و خسرو با هم ازدواج کردند. مریم برای ازدواج خود شرطی گذاشته بود و آن شرط این بود که خسرو بعد از ازدواج با او حق ندارد با زن دیگری ازدواج کند. خسرو نیز بیدرنگ این شرط را پذیرفت و تسلیم خواسته های مریم شد. قیصر به خاطر قولی که به خسرو داده بود سپاه بزرگی آماده کرد و آن سپاه بزرگ را به خسرو سپرد. خسرو نیز به سوی مرز ایران حرکت کرد. جنگی بزرگ بین خسرو و سپاه بهرام در گرفت. هنوز چند ساعتی از جنگ نگذشته بود که به خاطر تعداد زیاد کشته شدگان جوی خون در میدان مبارزه جاری شد. سپاه روم به فرماندهی خسرو پرویز تمام دشمنان و خائنان را نابود کردند. خسرو در حالی که سوار بر فیل بزرگی بود به سپاهیان خود دستورهای لازم را میداد. کم کم از سپاه بهرام چوبین کسی باقی نماند تا در برابر سپاهیان روم مقاومت کند. در همین هنگام چشم خسرو به بهرام چوبین افتاد که قصد داشت از میدان جنگ فرار کند. خسرو با سرعت خود را به بهرام رساند و خواست با ضربه شمشیر او را از پا درآورد، اما بهرام چوبین همانند انسانهای ترسو پشت به خسرو کرد و به سوی سرزمین چین گریخت و به این طریق جنگ به پایان رسید و خسرو دوباره پادشاهی ایران را به عهده گرفت. خسرو برای بار دوم پادشاه ایران شد. هرچند همسرش مریم همیشه در کنارش بود و شریک غمها و غصه‌هایش، اما خسرو هرگز نمیتوانست مهری که از شیرین در دل داشت از یاد ببرد و او را به فراموشی بسپارد. اگرچه پادشاهی بود و گنجش، ز بی‌یاری پیاپی بود رنجش. نمیگویم طرب حاصل نمی کرد، طرب می کرد لیک از دل نمی کرد. گهی گفتی به دل که دل چه خواهی، ز عالم عاشقی یا پادشاهی، که عشق و مملکت ناید به هم راست. از این هر دو یکی می بایدت خواست. هرچه که می گذشت بیتابی و بیقراری خسرو بیشتر و بیشتر می شد. در فراق شیرین خواب و خوراکش به هم خورده بود. نه حوصله عیش و شادی داشت و نه می توانست برای لحظه‌ای به دور از خیال شیرین زندگی کند. شیرین بعد از رفتن خسرو بسیار اندوهگین گشت و اشک پشیمانی و ندامت از چشمانش جاری شد. هرچند به نظرش کار درستی کرده بود که تن به خواسته های خسرو نداده بود، اما در ته دل نگران بود که مبادا خسرو از این رفتارش ناراحت گشته و کینه او را به دل بگیرد.
تشویش و نگرانی تمام وجود شیرین را فرا گرفته بود. حوصله هیچ کاری نداشت. دائما خود را ملامت می کرد و با خود نجوا کنان می گفت شاید اگر به شیوه دیگر عمل می کردم خسرو از من نمی رنجید و به طور ناگهانی مرا تنها نمی گذاشت. چرا او را از دست دادم؟ او همانند پرنده سعادت بود که بر بام خانه من نشست و من نیندیشیده او را از خود راندم. این خیال پردازی ها حال شیرین را خرابتر می کرد. او هر روز ناامیدتر از روز قبل منتظر بازگشت خسرو بود. اما چه فایده که روزگار برای آن دو چنین سرنوشتی را رقم زده بود. کم کم حالت افسردگی به شیرین دست داد. مهین بانو که دورا دور مواظب رفتار و کردار شیرین بود متوجه این موضوع شد. روزی شیرین در نهایت اندوه و ناامیدی به نزد مهین بانو رفت و همه درونش را با او در میان گذاشت. مهین بانو به او پند و اندرز بسیار داد و در راه عشق او را به صبوری دعوت کرد. مهین بانو که دیگر نمی توانست غم و غصه شیرین را ببیند کم کم بیمار شد و ضعف و ناتوانی به سراغش آمد تا اینکه روزی از شیرین خواست که به نزدش بیاید. وقتی شیرین وارد شد مهین بانو با مهربانی دستهایش را گرفت و به او گفت فرزندم، روزگار پادشاهی من دیگر به سر آمده و من چند روزی دیگر زنده نخواهم بود. این تخت و تاج پادشاهی بعد از من به تو میرسد. از تو میخواهم این مسئولیت سنگین را به عهده بگیری و به جای من امور مملکت را بگردانی. آگاه باش که این دنیا به هیچ چیز نمی ارزد. پس از غم و اندوه دوری کن و با نیکی به دیگران نام خوبی از خود به جا بگذار. مهین بانو بعد از گفتن این سخنان چشم بر هم نهاد و برای همیشه به خواب ابدی فرو رفت. شیرین که غم روزگار تمام وجودش را احاطه کرده بود با مرگ مهین بانو انگار غمش 2 برابر شده بود. مهین بانو برای او جای پدر و مادرش را پر می کرد و اکنون با مرگش تکیهگاه زندگیش را از دست داده بود. بعد از مراسم عزاداری شیرین بر تخت پادشاهی نشست و فرمان روایی سرزمین ارمنستان را به عهده گرفت. به عدل و داد پرداخت و به وضع بیچارگان سر و سامانی داد. شکوه و عظمت پادشاهیش زبان زد خاص و عام شده بود. با این وجود هنوز شیرین فکر می کرد که بدبخت ترین انسان روی زمین است و پشت و پناهی ندارد. دلش از درد جدایی سرشار بود و لحظه به لحظه بر بیقراری هایش افزوده می شد. نمی دانست چه کند. به هر کس که می رسید از سرنوشت خسرو می پرسید تا اینکه فهمید خسرو به جنگ بهرام رفته و او را شکست داده است و خود اکنون پادشاه ایران است. هرچند شیرین از شنیدن این خبر خوشحال شد، اما خبر ازدواج خسرو با مریم باعث دلازردگیش گشت. ولی از کار مریم تنگ دل بود که مریم در تعصب سنگ دل بود. چو شیرین از چنین تلخی خبر یافت، نفس را زین حکایت تلخ تر یافت. 1 سال از زمان فرمانروایی شیرین بر سرزمین ارمنستان می گذشت. شیرین حتی کوچکترین بی‌عدالتی نسبت به کسی روا نداشت و این امر باعث خوشنودی مردم آن سرزمین از او می شد. حال شیرین هر روز بدتر از روز قبل می گشت تا اینکه روزی با خود گفت اگر من برای این درد علاجی پیدا نکنم کم کم دیوانه خواهم شد و سر به کوه و بیابان خواهم نهاد. بنابراین تصمیم گرفت که خود به قصر مدائن برود و به هر طریقی که شده خسرو را پیدا کند. شاید از این راه بتواند دل دیوانش را آرام نماید و با وعده و وعید او را بفریبد.
صبح روز حرکت فرا رسید. شاپور که قبلا از تصمیم شیرین اطلاع داشت، گلگون را آماده کرده بود. چند نفر به عنوان همراه آماده سفر شده بودند. شیرین مقداری طلا و جواهر نیز به همراه خود می برد تا به عنوان ارمغان سفر به خسرو پیشکش کند. هرچند راه درازی در پیش بود، اما شوق دیدار خسرو سختی‌های این سفر را برای شیرین آسان کرده بود. سرانجام کاروان حرکت کرد و بعد از گذشت چند روز به قصر مدائن رسیدند. امیدوارم کانال ما رو سابسکرایب داشته باشین و اگر تا الان این کار رو انجام ندادید لطفاً همین الان سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم فعال کنید تا انیمیشن های جدید رو از دست ندید. خبر آمدن شیرین به خسرو داده شد، اما خسرو بنا به قولی که به مریم داده بود جرأت نکرد به ملاقات شیرین برود و تنها به پیغامی قناعت کرد و به دیدار شیرین نیامد. شیرین از این بی‌توجهی خسرو سخت آزرده خاطر شد. شاید خسرو از این طریق می‌خواست رفتار بد گذشته او را تلافی کند و یا شاید اصلا خسرو او را فراموش کرده است و در درونش دیگر نشانی از عشق به شیرین وجود ندارد. مایوسانه از مدائن دل کند و با شتاب به سوی ارمنستان بازگشت. دیگر تحمل این همه بی‌اعتنایی برایش غیر ممکن شده بود. از اینکه سبکسری کرده و نسنجیده به قصر مدائن رفته بود خود را سرزنش می کرد و از خدا می خواست که هرچه زودتر جانش را بگیرد و از این همه ننگ و خواری نجاتش دهد. خسرو که به خاطر مریم از دیدار شیرین خود را محروم کرده بود، سعی می کرد با خوشگذرانی و برگزاری مجلس جشن و شادی این غم بزرگ را در دلش پنهان کند و آن را به وادی فراموشی بسپارد. اما دریغ که نه تنها عشق شیرین در دلش خاموش نشد که هر روز روشن‌تر و پرسوزتر از قبل تمام وجودش را به آتش کشید، تا اینکه روزی تصمیم گرفت به نزد مریم برود و راز درونش را با او در میان بگذارد. شاید مریم راضی شود که خسرو آزادانه شیرین را ملاقات کند. خسرو به مریم گفت: میدانم که یکی از شرطهای ازدواج تو با من این بود که با زن دیگری نشست و برخاست نداشته باشم، اما میخواهم مطلبی را با تو در میان بگذارم. همان گونه که میدانی قبل از این که من با تو ازدواج کنم قصد داشتم که با شیرین پیوند زناشویی ببندم، اما متاسفانه سرنوشت ما چیز دیگری بود و به هر صورت این ازدواج سر نگرفت. الان در همه جا نام من به همراه شیرین برده می شود و زشت است من که پادشاه این کشورم به بیوفایی منسوب شوم. از تو میخواهم که اجازه دهی او به قصر بیاید و در کنار تو زندگی کند. شیرین برای من بسیار عزیز است. امیدوارم که تو نیز او را عزیز بداری و حرمتش را نگه داری. با تمام علاقه‌ای که به شیرین دارم اگر تو به من اجازه ندهی هیچ کاری نخواهم کرد و این به تصمیم تو بستگی دارد. سخنان خسرو هیچ تأثیری در تصمیم مریم نگذاشت. مریم مصممتر از قبل از حضور شیرین در قصر پادشاهی اظهار نارضایتی کرد و به او اجازه چنین کاری نداد و به خسرو گفت: شیرین انسانی فریبکار و طناز است و رفتار و کردارش تو را از من دور خواهد کرد. 1000 افسانه از بر بیش دارد، به طنازی یکی در پیش دارد. تو را بفریبد و ما را کند دور، تو زو راضی شوی من از تو مهجور. من افسونهای او را نیک دانم، چنین افسانه ها را نیک خوانم. خسرو بعد از شنیدن این سخنان دانست که مریم به هیچ عنوان راضی نخواهد شد تا شیرین به قصر پادشاهی آمده و در کنارش زندگی کند. خسرو ناامیدتر از قبل می رفت تا برای رسیدن به معشوقش فکر دیگری بکند، تا اینکه روزی به شاپور دستور داد به دربارش بیاید. شاپور به محض ورود در برابر عظمت خسرو پرویز تعظیم کرد.
خسرو پرویز او را در کنار خود نشاند و به او گفت: هرچند سعی کردم مریم را به آمدن شیرین در این قصر راضی نمایم، موفق نشدم و سخن آخر مریم مبنی بر ترک علاقه من به شیرین بود. با این وجود این دل عاشق پیشم به هیچ عنوان دست از عشق شیرین بر نمی دارد. بنابراین از تو می خواهم که به نزد شیرین بروی و حال و اوضاع مرا برایش توضیح دهی و به او بگویی که خسرو فعلا قادر نیست او را به صورت آشکار به قصر بیاورد. بهتر است مدتی با هم دوستی پنهانی داشته باشیم تا ببینیم روزگار برای ما چه سرنوشتی در نظر گرفته است. به شیرین بگو که تنها با صبر و تحمل می تواند این مشکل را حل کند و به آرزوهایش دست یابد. شاپور بعد از پایان یافتن این سخنان به سرعت به سوی سرزمین ارمنستان حرکت کرد و پیام خسرو را بی کم و کاست به شیرین رساند. شیرین که از قبل به خاطر بی‌توجهی خسرو از او کینه به دل داشت، با شنیدن این پیشنهاد عصبانی شد و با تندی و خشم به شاپور گفت: آیا خسرو خجالت نمی کشد که چنین پیشنهاد زشتی را به من می دهد؟ من هرگز چنین ننگی را نمیپذیرم و آبرویم را با این عمل زشت برباد نخواهم داد. اگر من سالهای سال در آتش این عشق بسوزم، بهتر از این است که تن به چنین خاری بدهم. تمام این بدبختی ها به خاطر این بود که من نمیخواستم اسیر خواسته های خسرو شوم. حال او میگوید که من به تمام اعتقادات هم پشت پا بزنم و به آنچه که او میگوید عمل کنم؟ هرگز! او چگونه جرأت میکند که با آبروی من بازی کند و مرا مسخره دست خود قرار دهد؟ حال که چنین شد، شاپور که سهل است. اگر مریم دختر قیصر نیز به اینجا بیاید و از من بخواهد تا به قصر خسرو بروم، هرگز آن را نمیپذیرم و دیگر برایم مهم نیست که سرنوشت برایم چه نقشه‌ای کشیده است. آنچه که مهم است اراده من است. من نمیخواهم اسیر وسوسه های شیطانی شوم و مطمئن باش که در این اراده آهنین من خللی وارد نخواهد شد. شاپور با شنیدن سخنان تند و خشمگین شیرین بر دربار پادشاهیش بوسه داد و به خاطر این همه وقار و متانت او را ستود. بعد از آن به سوی قصر خسرو حرکت کرد و آنچه که شیرین به او گفته بود را به خسرو گفت. مدتها گذشت. شیرین از بی‌وفایی و بی‌توجهی خسرو به تنگ آمده بود و همیشه از خدا می‌خواست که عاقبت این عشق را به خوبی و خوشی خاتمه دهد. یک روز خدمتکاران شیرین به نزدش آمدند و به او گفتند: ای پادشاه عادل، مدتی است که چوپانان ما به خاطر تمام شدن علفها در این حوالی مجبور شدند که اینجا را ترک کنند و به مناطق دور دستی کوچ نمایند. برای همین قادر نیستیم هر صبح شیر تازه برای شما بیاوریم. پادشاه عادل چه دستور می دهد؟ تنها غذای شیرین شیر تازه گوسفندان بود. بنابراین شیرین با شنیدن این خبر بسیار ناراحت شد و مدتی در فکر فرو رفت. چند روز گذشت تا اینکه شاپور به نزد شیرین آمد. شاپور به محض دیدن شیرین متوجه غم و ناراحتیش شد. علت ناراحتیش را پرسید. اطرافیان ماجرا را برایش شرح دادند. شاپور در حالی که لبخند بر لب داشت رو به شیرین کرد و به او گفت: برای هر مشکلی راه حلی وجود دارد. این مشکل نیز با کمی صبر و تحمل برطرف خواهد شد. وقتی من در چین درس می‌خواندم، شخصی به نام فرهاد نیز در آنجا در نزد استادمان درس می‌خواند. من به هنر نقاشی رو آوردم و او نیز علاقه زیادی به تیشه و کوهکنی داشت. آنقدر در کارش مهارت داشت که به وسیله یک تیشه کوچک می توانست بر آهن سخت نقش‌های زیبایی حک کند. اگر اجازه بدهی من او را به قصر دعوت می کنم. شاید با شنیدن مشکل شما بتواند راهی به ما نشان دهد تا شیر تازه هر روز صبح به دست شما برسد.
شیرین با این پیشنهاد موافقت کرد. شاپور نیز بعد از جستجوی زیاد فرهاد را پیدا کرد و مشکل پیش آمده را برایش توضیح داد. فرهاد پذیرفت که به قصر شیرین برود و در این زمینه به آنها کمک کند. صبح یک روز زیبا فرهاد وارد قصر شیرین شد. در آمد کوهکن مانند کوهی، کزو آمد خلایق را شکوهی. چو یک پیل از ستبری و بلندی، به مقدار 2 پیلش زورمندی. به محض ورود فرهاد به قصر، شیرین به خدمتکاران خود دستور داد تا جایگاه مناسبی برای فرهاد آماده کنند و او را در آن جای مخصوص بنشانند. بعد از اینکه فرهاد در جای خود نشست، شیرین لب به سخن گشود و مشکل خود را برای فرهاد توضیح داد. فرهاد همین که صورت شیرین را دید، بدون هیچ اختیاری عاشق و شیفته‌اش شد. اضطراب و بیقراری تمام وجودش را فرا گرفته بود. نمیدانست چه کند. این اولین بار بود که این حس عجیب در وجودش دیده میشد. هرچند تمام سخنان شیرین را میشنید و نگاهش را به نگاه شیرین دوخته بود، با این وجود قدرت تمرکز خود را از دست داده بود و به راستی نمیدانست که در این دیدار چه بلایی بر سرش آمده که تاب و قرارش را از دست داده است. ز شیرین گفتن و گفتار شیرین شده گوش از سر فرهاد مسکین. سخنها را شنیدن می توانست، ولیکن فهم کردن می ندانست. شیرین بعد از بیان مشکل پیش آمده منتظر ماند تا فرهاد چه راه حلی به او پیشنهاد خواهد کرد. فرهاد که سعی می کرد هوش و حواس از دست رفته را بازیابد، با دست پاچگی راه حل آن مشکل را برای شیرین توضیح داد و قبل از اینکه شیرین سخنی بگوید، تیشه‌ای در دست گرفت و مشغول به کار شد. در عرض 1 ماه سنگ‌ها و کلوخ‌هایی که از کاخ شیرین تا محل گوسفندان وجود داشت را با صبر و حوصله از جا درآورد و جویی زیبا ساخت. بعد از آن در کنار قصر شیرین حوضی بنا کرد و به چوپانان دستور داد تا هر روز صبح شیر تازه را از جوی عبور داده تا در حوض جمع شود و به این طریق شیرین هر روز صبح می توانست به آسانی شیر تازه بخورد. اطرافیان شیرین به او خبر دادند که فرهاد تمام سنگ‌ها را از جای کند و جوی بزرگی برای عبور دادن شیر گوسفندان ساخت. شیرین که انجام چنین کاری را غیر ممکن می دانست، مشتاقانه به نزد فرهاد رفت. با دیدن آن جوی بزرگ و حوض زیبا انگشت تعجب به دهان گرفت. اصلا به نظر نمی رسید که آدمی زاد بتواند کاری به این سختی انجام دهد. بنابراین فرهاد را مورد لطف و ستایش خویش قرار داد و از این همه صبر و حوصله‌اش قدردانی کرد. فرهاد در برابر شیرین حتی قادر نبود سخنی بگوید. بنابراین چاره‌ای ندید جز آن که آنجا را ترک کند و به خلوت همیشگی طبیعت پناه ببرد. مدت‌ها بود که عشق شیرین گریبانگیر فرهاد شده بود. این مهر و محبت ناخواسته چنان او را گرفتار کرده بود که شب و روز را از هم تشخیص نمیداد و در آرزوی دیدار شیرین چاره‌ای نداشت جز آن که به کوه و بیابان پناه ببرد و به دور از چشم دیگران در غم عشق شیرین بگرید. هیچ محرمی هم نداشت تا راز عشقش را به او بگوید و او را به سوی شیرین فرستاده تا سر درونش را برای او فاش کند. گاهی در حالت بیقراری به نزدیکی قصر شیرین می رفت و از فرط علاقه لباسهایش را پاره پاره می کرد. کم کم مردم متوجه علاقه فرهاد به شیرین شدند و این خبر در همه جا پخش شد. اطرافیان خسرو وقتی قصه عشق فرهاد به شیرین را شنیدند، فوراً ماجرا را برای خسرو تعریف کردند.
خسرو پرویز که سالیان سال در خیال روی شیرین روزگار می‌گذراند، اکنون با داشتن چنین رقیبی سخت اندیشناک شده بود. باورش نمی‌شد که کس دیگری عاشق زیبایی شیرین شده باشد. غم دوری از شیرین تمام وجودش را می‌سوزاند و این رقیب تازه از راه رسیده اگر در میدان عشق پیروز می‌شد، بی تردید عمر خسرو نیز به پایان می‌رسید و باعث نابودیش می‌شد. خسرو از یک سو به خود می‌بالید که معشوقه شیرین آنقدر زیباست که باعث شیدایی دیگران می‌شود، اما از سوی دیگر ترس از دست دادن شیرین شب و روز او را راحت نمی‌گذاشت و آرام و قرار را از او گرفته بود. سرانجام خسرو از روی ناچاری تصمیم گرفت با چند نفر که محرم اسرارش بودند در مورد عشق فرهاد به شیرین صحبت کند و از آنها بخواهد که راه حلی به او نشان دهند تا از دردسرهای فرهاد رهایی یابد. بعد از مشورت خردمندان به خسرو گفتند: ای پادشاه جهان، ثروت شما بیش از حد تصور است. فرهاد نیز جوان عاشق پیشه است و هنوز در راه عشق خام و بی تجربه است. او را به قصر خود دعوت کن و به او زر و طلا ببخش. مطمئن باش وقتی او این همه پول و طلا را ببیند از عشق خود نسبت به شیرین منصرف خواهد شد و دست از او خواهد کشید. خسرو این پیشنهاد را پذیرفت و به اطرافیان خود دستور داد تا فرهاد کورکن را به نزدش بیاورند. وقتی فرهاد به قصر خسرو آمد، خسرو به راحتی آثار عشق او نسبت به شیرین را در چهرهش مشاهده کرد. زیردستان او را در نزدیکی خسرو نشاندند و بعد از آن خسرو دستور داد که طلا و جواهرات زیادی برای فرهاد بیاورند. فرهاد با دیدن آن همه تجملات تعجب کرد و به خسرو گفت: این همه طلا و جواهر برای چه به من داده شده است؟ خسرو در جواب فرهاد خنده بلندی کرد و گفت: اینها را به تو میدهم و از تو میخواهم که از من این هدایا را بپذیری، در عوض از عشق و علاقه‌ای که نسبت به شیرین داری دست بکشی. با این همه طلا تا آخر عمر به راحتی زندگی خواهی کرد و هیچگاه فقر و بیچارگی به سراغت نخواهد آمد. فرهاد در جواب خسرو پوزخندی زد و به او گفت: آیا فکر می‌کنی که من شیرین را به خاطر سرمایه‌اش دوست دارم؟ هرگز. عشق من به او عشق ناب و خالص است و به هیچ طریقی نمی‌توانی این محبت را از دلم بیرون کنی. اگر تمام ثروت دنیا را به من می‌دادی، باز من دست از شیرین نمی‌کشیدم و او را با هیچ چیز دیگر عوض نمی‌کردم. خسرو که از این همه علاقه تعجب کرده بود نمی‌دانست چه کند. مجبور شد با صحبت و گفتگو کاری کند تا فرهاد نسبت به شیرین بدگمان شود و دست از او بردارد. اما فرهاد در برابر هر سخن خسرو جواب زیبایی داشت که همگان از این همه نکته سنجی و سخنوری او شگفت زده شده بودند و او را مورد تحسین قرار می دادند. نخستین بار گفتش که از کجایی؟ بگفت از دار ملک آشنایی. بگفتا عشق شیرین بر تو چون است؟ بگفت از جان شیرینم فزون است. بگفتا دل ز مهرش کی کنی پاک؟ بگفت آنگه که باشم خفته در خاک. بگفتا گر بخواهد هرچه داری؟ بگفت این از خدا خواهم بزاری. بگفتا دوستیش از طبع بگذار. بگفت از دوستان ناید چنین کار. بگفت از عشق کارت سخت زار است. بگفت از عاشقی خوشتر چه کار است؟ بگفت او آن من شد زو مکن یاد. بگفت این کی کند بیچاره فرهاد. سرانجام خسرو تسلیم سرسختی فرهاد شد. وعده و وعیدهای خسرو کاری از پیش نبرد و فرهاد مصممتر از قبل
قصد داشت که در این راه تمام وجودش را فدا کند. خسرو در حالی که از حاضر جوابی فرهاد مات و مبهوت شده بود، از روی ناچاری به او گفت: تو که به هیچ عنوان راضی به جدایی از شیرین نیستی، من نیز به یک شرط حاضرم که از شیرین دل بکنم. اگر شرط مرا بپذیری و خواسته مرا برآورده کنی، مطمئن باش که دست از تو و شیرین خواهم کشید و دیگر سراغی از تو نخواهم گرفت. شرط من این است که در محل رفت و آمد ما کوهی وجود دارد که بسیار سرسخت و مقاوم است. به هیچ طریقی نتوانستیم راهی از این کوه برای عبور باز کنیم. از تو میخواهم راهی در این کوه به وجود آوری. آنگاه با خیال راحت میتوانی به وصال شیرین دست یابی و بعد از آن من هیچ ادعایی در مورد شیرین نخواهم داشت. سکوت همه جا را فرا گرفت. کوهی که خسرو برای فرهاد انتخاب کرده بود بیستون نام داشت. هیچ کس تاکنون نتوانسته بود حتی سوراخ کوچکی در آن کوه به وجود آورد. به نظر خسرو این کار برای فرهاد غیر ممکن بود. در واقع خسرو از این طریق میخواست جلوی پای فرهاد سنگی بیاندازد و او را از عشق به شیرین منصرف کند. اما فرهاد بیدی نبود که با این بادها بلرزد. فوراً پیشنهاد خسرو را پذیرفت و از او قول گرفت که بعد از درست شدن راه در کوه بیستون دیگر کاری به او و شیرین نداشته باشد. بعد از آن فرهاد به طرف کوه بیستون رفت. در حالی که تیشه‌ای به همراه داشت، به محض رسیدن دست به کار شد و آهسته آهسته با صبر و حوصله سنگ‌های سرسخت کوه را از جا درآورد. فرهاد شب و روز دست از کار نمی‌کشید. به یاد شیرین آن کار سخت برایش آسان شده بود. در حالی که دست‌های هنرمندش ماهرانه سنگ‌ها را از هم جدا می‌کرد، لبش نیز نام شیرین را تکرار می‌نمود و اینگونه کوه بیستون با نام شیرین آهسته آهسته از هم می‌شکافت و دل به قصه فرهاد می‌داد. روزها و ماهها گذشت و فرهاد با علاقه بیشتری به کندن کوه می پرداخت. این خبر به گوش شیرین رسید. شیرین که از عشق فرهاد به خود می بالید، یک روز به همراه اطرافیانش تصمیم گرفت به کوه بیستون برود و از نزدیک شاهد تلاش فرهاد باشد. فرهاد با دیدن شیرین از کوه پایین آمد و در برابرش تعظیم کرد. باورش نمیشد که شیرین به خاطر او قدم رنجی کرده و به دیدارش آمده باشد. با این عمل شیرین امید تازه‌ای در دل فرهاد جا گرفت. بعد از رفتن شیرین، فرهاد مصمم‌تر از قبل به کار خود مشغول شد و کم کم تا میانه کوه پیش رفت و توانست قسمت زیادی از راه را در کوه ایجاد کند. خبر رفتن شیرین به کوه و ملاقات او با فرهاد به گوش خسرو رسید. خسرو که به هیچ عنوان نمی توانست دست از عشق شیرین بردارد، با آشفتگی کسی را به کوه بیستون فرستاد تا از چگونگی کار فرهاد او را مطلع کنند. وقتی قاصد به کوه بیستون رسید، ناباورانه به آنچه که در برابرش بود نگریست. کوه تا میانش به وسیله فرهاد کنده شده و راه بزرگی در آن به وجود آمده بود. قاصد فوراً به قصر برگشت و این خبر تلخ را به گوش خسرو رساند. خسرو که اختیار خود را از دست داده بود، با شتاب به این طرف و آن طرف می رفت. نمی دانست چه کار کند. اگر فرهاد کارش را تمام می کرد، او می بایست بنا به قولی که به فرهاد داده بود دست از شیرین بکشد و برای ابد در غم فراقش زندگی کند. تصور چنین اتفاقی برای خسرو هولناک بود. بنابراین فوراً دستور داد تا پیران دربار در حضورش جمع شوند. بعد از اینکه همه جمع شدند، خسرو ماجرا را برایشان تعریف کرد و از آنها درخواست کمک کرد. پیران دربار به خسرو گفتند:
تو به هیچ طریقی نمیتوانی مانع این وصال شوی. فرهاد کوهکن سرسخت ترین عاشقی است که ما تا کنون دیده ایم. تنها با مرگش میتوانی این کابوس را از خود دور کنی. بهتر است کسی را به نزد فرهاد بفرستی و از او بخواهی به دروغ خبر مرگ شیرین را به فرهاد برساند. مطمئن باش به خاطر علاقه‌ای که فرهاد به شیرین دارد در همان دم جان خواهد سپرد و تو نیز از دست او نفس راحتی خواهی کشید. به نظر خسرو این تدبیر هرچند ناجوان مردانه بود، اما آخرین راه حل برای رهایی از فرهاد می توانست باشد. به هر حال راضی به انجام این کار شد. روزی فرهاد مشغول کندن کوه بود و با یاد شیرین سنگ‌های سخت را از جا در می آورد و راه را برای عبور مهیا می کرد. ناگهان شخصی او را صدا زد. سراسیمه از جایش بلند شد تا ببیند آن شخص با او چه کار دارد. آن شخص با دیدن فرهاد به او گفت: تا کی می‌خواهی در بیخبری و غفلت به سر بری؟ برای چه کسی این همه رنج و عذاب می‌کشی؟ مگر نمی‌دانی که شیرین جان به جان آفرین تسلیم کرده و به این دنیای فانی پشت پا زده است؟ وای بر تو که تنها به خود فکر می‌کنی و از دلدارت حتی خبری نداری. وقتی سخنان آن مرد به اینجا رسید، فرهاد ناباورانه به او نگاه کرد. اکنون که او سختی ها را پشت سر گذاشته بود و برای دیدار آن زیبارو لحظه شماری می کرد، این تلخ ترین خبری بود که می توانست وجودش را در هم شکند. مگر می شود به این راحتی مرگ چنین عزیزی را باور کرد؟ انگار تحمل این خبر تلخ از تحمل سختی‌های کندن 1000 کوه برایش مشکل تر بود. دیگر حتی قادر به سخن گفتن نبود. در حالی که تعادل خود را از دست داده بود، از بالای کوه به زمین افتاد و همان لحظه جان داد. چو افتاد این سخن در گوش فرهاد، ز طاق کوه چون کوهی در افتاد. صلای عشق شیرین در جهان داد، زمین بر یاد او بوسید و جان داد. خبر مرگ ناگهانی فرهاد به گوش همگان رسید. شیرین با شنیدن این خبر تلخ تا مدتها اندوهگین بود و از نهایت افسردگی هیچ کس جرأت نمی کرد با او سخنی بگوید. برای شیرین فرهاد نشانه عشق واقعی بود که برای دستیابی به او حاضر شد حتی کار غیر ممکن را ممکن سازد و بی هیچ چون و چرایی برای هدف خود تلاش کند. شیرین روزها و شبها در غم از دست دادن فرهاد می گریست. دیگر هیچ کاری از دست هیچ کس بر نمی آمد. فرهاد در راه عشق مقدس خود جان داده و به سرای باقی شتافته بود. تنها یادی از او می توانست دل غمدیده شیرین را آرام کند. وقتی خسرو فهمید که رقیبش از راه برداشته شد، بسیار خوشحال گشت و تصمیم گرفت که برای رسیدن به شیرین دیگر غرور خود را کنار بگذارد و خود رسما به خواستگاریش برود. شاید اگر این کار را نکند رقیب دیگری جلویش سبز شود و مانع او در دستیابی به آرزوهایش گردد. خسرو در ابتدا برای شیرین نامه‌ای نوشت و با حالتی تمسخرآمیز مرگ فرهاد را به او تسلیت گفت. شیرین که از این همه بی‌وفایی خسرو به تنگ آمده بود، از خدا خواست مصیبتی که بر سرش آمده بر سر خسرو بیاورد و داغ درونش را نصیب خسرو کند. از قضا مدتی نگذشت که مریم همسر خسرو دچار بیماری شد. پزشکان نتوانسته بودند بیماریش را تشخیص دهند و درمانی برای دردش نیافتند. مریم کم کم ضعیف و ناتوان شد و سرانجام تن به مرگ داد. خسرو که بارها از مریم خواسته بود تا با آمدن شیرین به دربار موافقت کند، اکنون با مرگ مریم تا حدودی به خواسته هایش رسیده بود.
با این وجود صبر پیشه کرد و آیین عزاداری را به طور کامل اجرا نمود تا مورد ملامت و سرزنش دیگران واقع نشود. از سوی دیگر وقتی شیرین خبر مرگ مریم را شنید بسیار خوشحال شد. برای خسرو نامه‌ای نوشت و به همان صورت که خسرو او را در مرگ فرهاد به حالت تمسخرآمیزی تسلیت گفته بود، او نیز به صورت طنزگونه‌ای از مرگ مریم اظهار تأسف کرد. مرنج ای شاه نازک دل بدین رنج، که گنج است آن صنم در خاک به گنج. به نالیدن مکن بر مرده بیداد، که مرده صابری خواهد نه فریاد. وقتی خسرو نامه شیرین را خواند، مدتی مات و مبهوت به گوشه‌ای خیره شد. این نامه در واقع جواب بی‌وفایی هایی بود که خسرو در حق شیرین کرده بود. عشق و علاقه خسرو نسبت به شیرین بیشتر شده بود. حال با مرگ مریم مانعی برای وصال وجود نداشت. خسرو سعی کرد با چرب زبانی و مهربانی دل شیرین را نرم کند و کینه ای را که مدتها در دل شیرین جای گرفته بود از بین ببرد. اما شیرین که اکنون تجربه های زیادی از این عشق آموخته بود، اسیر این چرب زبانی نشد و همچنان بر عشق پاک خود مصر بود. تنهایی برای خسرو غیر قابل تحمل شده بود. او که در گرمی عشق شیرین بند وجودش میسوخت، دیگر نمیتوانست جداییش را تحمل کند. از سوی دیگر شیرین نیز به هیچ عنوان راضی نمیشد که خواسته هایش را برآورده سازد، تا اینکه سرانجام خسرو تصمیم گرفت برای رهایی از این همه تنهایی و بیکسی برای بار دوم ازدواج کند. بنابراین با اطرافیان خود در این مورد مشورت کرد. آنها نیز دختران زیادی به او پیشنهاد نمودند. هر یک از این دختران در زیبایی زبانزد خاص و عام بودند. در میان دختران معرفی شده، خسرو دختری که اسمش شکر بود را انتخاب کرد. اطرافیان شاه به طور رسمی به خواستگاری شکر رفتند و بعد از اینکه شکر رضایت خود را اعلام کرد، مراسم ازدواج را برگزار نمودند. هرچند خسرو با داشتن چنین همسر زیبایی به خود میبالید، اما هیچگاه غمی که در درونش بود و وجودش را میآزرد با این ازدواج از بین نرفت. خسرو سرانجام به این نتیجه رسید که عشق او به شیرین عشقی زمینی و جسمی نیست، بلکه برگرفته از عالمی است که با مادیات سنخیتی نداشته و به دور از هر گونه سود و زیان این جهان است. ز شیرین تا شکر فرقی عیان است، که شیرین جان و شکر جای جان است. دلش می گفت شیرین بایدم زود، که عیشم را نمی دارد شکر سود. خسرو می دانست که شیرین نیز در غم عشق او تنهاست و در این تنهایی روز و شبش تیره و تاریک است. تنها یار و همدم لحظه های تنهایی شیرین شاپور بود. خسرو فوراً پیکی فرستاد و از شاپور خواست که دربار شیرین را ترک کند و به سرزمین خود بازگردد. هرچند با رفتن شاپور شیرین میبایست بار گران این عشق را به تنهایی به دوش میکشید، با این وجود تغییری در اراده و تصمیمش به وجود نیامد و او مصممتر از قبل قصد داشت که در راه رسیدن به خسرو غرورش را زیر پا نگذاشته و با عزت و افتخار به خانه بخت برود. تمام ترفندهایی که خسرو برای به دام انداختن شیرین کشیده بود بی نتیجه ماند. خسرو می‌خواست که از یک طرف بدون دردسر به شیرین دست یابد و از طرف دیگر ابهت شاهی خود را حفظ کرده و غرورش را زیر پا نگذارد. اما این خواسته برخلاف میل شیرین بود. شیرین به هیچ عنوان راضی نمی‌شد که بازیچه دست خسرو قرار گیرد و دوست داشت که خسرو او را با افتخار به قصر خود ببرد. سرانجام صبر و تحمل خسرو به پایان رسید. دیگر دست از غرور و عظمتش کشید و به بهانه شکار راهی قصر شیرین شد. وقتی خسرو به قصر شیرین نزدیک شد، نگهبانان قصر این خبر را به شیرین رساندند. شیرین که از آمدن خسرو به آنجا غافلگیر شده بود، به اتاق خود رفت و منتظر ماند تا چه پیش خواهد آمد. وقتی شیرین از پشت پنجره صورت خسرو را دید،
از خود بیخود شد و به حالت بیهوشی بر زمین افتاد. بعد از مدتی که حالش بهتر شد با خود گفت: نباید در برابر خسرو کاری کنم که بعد باعث پشیمانیم شود. میبایست عاقلانه با او صحبت کنم و اسیر چرب زبانی هایش نشوم. خسرو در برابر دروازه قصر شیرین ایستاده بود و اجازه ورود میخواست. یکی از نگهبانان به اتاق شیرین رفت و به او گفت: مهمانی عزیز به قصر شما آمده است. چه امری میدهید؟ آیا اجازه میدهید که وارد قصر شود و شما را ملاقات کند؟ شیرین با کبر و غرور در جواب آن نگهبان گفت: اگر او مهمان ماست پس هر جا که من میگویم باید بنشیند و منتظر آمدن ما باشد. به او بگویید فعلا بر در قصر بایستد و داخل نشود تا ما به دیدارش بیاییم. شیرین بعد از این فرمان خود را آماده کرد که به نزد خسرو برود. دیگر بیشتر از این نمیتوانست دوریش را تحمل کند. همین که خسرو خود به آنجا آمده بود و میخواست او را ملاقات کند برای شیرین کافی بود. با این کار شیرین فهمیده بود که خسرو هنوز به او علاقه دارد و حاضر است به خاطر او از مقام پادشاهیش دست بکشد و به دیدارش بیاید. خسرو به محض دیدن شیرین مشتاقانه به سویش رفت و دستانش را در دست گرفت. از حال شیرین پرسید و از روزهای دردناک جدایی با او سخن گفت. در هر کلامش می توانستی نشانه‌ای از مهر و محبت بیابی. بعد از بیان احساسات خسرو از شیرین گله کرد و گفت: من پادشاه سرزمین بزرگی هستم. با این وجود تمام عظمتم را زیر پا گذاشتم و به دیدنت آمدم تا تو را به دربار خود ببرم. اما تو به جای اینکه به استقبالم بیایی به نگهبانان خود دستور دادی تا وارد قصرت نشوم و مدتی پشت دروازه قصر به انتظارت ماندم. به من بگو چرا اینقدر از من کینه به دل گرفته ای و به چه دلیل این گونه با من دشمن شده ای؟ ولی در بستنت بر من چرا بود؟ خطا دیدم نگارا یا خطا بود؟ زمینوارم رها کردی به پستی. تو رفتی چون فلک بالا نشستی. نه مهمان تو هم؟ بر روی مهمان چرا در بایدت بستن بدین سان؟ شیرین در جواب خسرو گفت: من اصلا منتظر آمدنت نبودم و آمادگی کافی نداشتم تا با شما ملاقات کنم. اگر شما می‌خواهید مرا به قصر خود ببرید میبایست با چند پیر خردمند و هوشیار به اینجا میآمدید. هر کاری رسم و رسومی دارد. ما نباید آیین‌ها را به فراموشی بسپاریم. پشت در گذاشتن تو به نظر من بدتر از کاری که تو در مدائن با من کردی نبود. آن روزی که مریم زنده بود و من با اطرافیانم به قصر مدائن آمدم تا تو را ببینم، تو حتی برای لحظه‌ای کوتاه به دیدنم نیامدی و تنها به پیغامی بسنده کردی. از آن روز به بعد من کینه تو را به دل گرفتم و از خدا خواستم بلایی که بر سر من آمده روزی بر سر تو بیاید. اما چه کنم که من همانند تو سنگدل نیستم و تنها برای لحظه‌ای فرمان دادم تا پشت در نگهتان داشته باشم. فقط به این خاطر که بدانی کار آن روز شما تا چه اندازه غرور مرا جریحه دار کرد. تو تمام تقصیرها را به گردن مریم میاندازی. حال که مریم مرده است پس چرا دوباره با شکر ازدواج کردی؟ اینها نشان میدهد که تو به عشق و عاشقی پایبند نیستی و هر لحظه هوس تازه‌ای به سر داری. اگر من هم با تو ازدواج کنم بعد از مدت کوتاهی از من سیر خواهی شد و دل به کس دیگری خواهی بست. از تو میخواهم که از اینجا بروی و درد مرا بیشتر نکنی. من هرگز بازیچه دست تو نخواهم شد. حاضرم در این عشق و علاقه‌ای که به تو دارم جانم را فدا کنم، اما هرگز حاضر نیستم که غرورم را زیر پا گذاشته و آبرویم برباد رود. اصرار و التماس خسرو هیچ تأثیری در تصمیم شیرین نگذاشت. تنها شرط ازدواج شیرین با خسرو این بود که با بزرگان دربار به خواستگاریش بیاید
و با مهر و کابین تعیین شده او را با عزت و افتخار به دربار ببرند. خسرو که حس می‌کرد با آمدنش به قصر شیرین عظمت و غرورش لگدکوب شده است، مایوسانه به سوی سرزمینش برگشت، در حالی که در عشق آن زیبارو صبر و قرار خود را از دست داده و تنهایی درونش گریبانگیرش شده بود. غربتی دردناک تمام وجود خسرو را در هم می‌ریخت و او که هیچ کاری نمی‌توانست بکند منتظر معجزه‌ای بود. شاید از این طریق بتواند به شیرین دست یابد و لحظه‌های با او بودن را تجربه کند. تمام دریچه‌های امید و آرزو بر روی خسرو بسته شده بود و او که چنین سرنوشت تلخی را برای خود باور نداشت، درمانده تر و ناتوانتر از همیشه به عالم تنهایی خود پناه می برد و از خدا می خواست که این دوری رنجاور را به پایان برساند و دست شیرین را در دست او قرار دهد. شیرین بعد از رفتن خسرو زود پشیمان شد. دلش می‌خواست تعارف را کنار می‌گذاشت و از علاقه درونیش با او سخن می‌گفت، اما می‌ترسید که با این کار غرورش شکسته شود و مورد سرزنش دیگران قرار گیرد. پشیمانی خواب و خوراک را از شیرین گرفته بود. اضطراب و دلهره عجیبی تمام وجودش را می‌آزرد. با خود فکر می‌کرد که ای کاش در ملاقات با خسرو به جای عقده‌گشایی‌ها با او به سوی دربار پادشاهیش می‌رفت و از این همه تنهایی نجات می‌یافت. اما افسوس و ندامت دیگر فایده‌ای نداشت و خسرو در حالی که از رفتار شیرین آزرده خاطر شده بود، ارمنستان را ترک کرد. یک شب که خسرو به خواب رفته بود، خواب دید که در باغی بزرگ و سرسبز ایستاده است. زیبارویی از راه دور در حالی که چراغی به دست داشت به او نزدیک می شد و آن چراغ را به او سپرد. خسرو وقتی از خواب برخاست، شاپور را به دربار دعوت نمود و خوابش را برای او تعریف کرد. شاپور در حالی که می خندید به خسرو گفت: این خواب تو تعبیر خوبی دارد. به زودی تو با شیرین ازدواج خواهی کرد و او همانند چراغی به دل غمگین تو روشنی و نور خواهد بخشید. به تعبیرش زبان بگشاد شاپور که چشمت روشنی باید بدان نور. به روز آرد خدای این تیر شب را، بگیری در کناران نوشین لب را. شاپور که بعد از تعبیر خواب فرصت را برای گفتگو با خسرو در مورد شیرین مناسب دید، شروع به صحبت کرد و به پادشاه گفت: ای فرمان روای جهانیان، چرا برای ازدواج با شیرین امروز و فردا می کنی؟ آیا نمی ترسی که شیرین عاشق کس دیگری شود و قصه عشق تو را از دل به در کند؟ به هر حال صبر هر کسی اندازه‌ای دارد. الان که می توانی به آرزوهایت دست یابی و امکان انجام هر کاری را داری، دست به کار شو که فردا دیر است و بعد از آن پشیمانی سودی نخواهد داشت. خسرو که مدتها از غم فراق شیرین در حالت بیقراری به سر می برد، به شاپور گفت: شیرین تنها بهانه زندگی من است. من به امید دیدار او روزها را پشت سر می گذارم و همیشه غم فراقش وجودم را آزرده است. اگر ندیدی که غرور پادشاهیم را زیر پا گذاشتم و به دیدنش رفتم، در عوض او چه کرد؟ اصلا به من اجازه نداد که وارد قصرش شوم و بعد از دیدار در برابر التماس و خواهش من جواب رد به خواسته هایم داد و با من به دربار پادشاهیم نیامد. دیگر چه کار باید بکنم تا او راضی به ازدواج با من شود؟ شاپور در جواب خسرو گفت: چرا یک بار هم که شده بنا به میل شیرین رفتار نمی کنی؟ او از تو می خواهد که به طور رسمی از او خواستگاری شود و بعد از تعیین مهریه به همسری تو درآید. این که کاری ندارد. تازه این کار از رفتن شما به قصر شیرین هم راحت تر است. خسرو با پیشنهاد شاپور موافقت کرد. پیران خردمند را به قصر شیرین فرستاد و بعد از انجام مراسم رسمی ازدواج، شیرین راضی شد که به دربار خسرو رفته و در کنارش به عنوان همسر زندگی کند. لحظه ورود شیرین به قصر خسرو لحظه‌ای فراموش نشدنی برای آن دو دل داده بود. خسرو برای استقبال از شیرین
تمام خدمتکاران دستور داده بود تا قصر را تزیین و همه جا را پر از عطر گل و گلاب نمایند. به میمنت این پیروزی پادشاه سکه های زیادی به مردم بخشید و به این وسیله آنها را در جشن و شادی خود شریک کرد. مردم که از مدتها قبل قصه عشق این دو دلداده را فهمیده بودند، با شنیدن وصال آن دو مشتاقانه به قصر خسرو آمدند و از نزدیک شاهد پیوند آن دو بودند. شیرین با غرور و تکبر وارد قصر خسرو شد. با ورود شیرین صدای طبل و دهل به نشانه شادی بلند شد و عده‌ای شروع به رقص و پایکوبی نمودند. یکایک در نشاط و ناز رفتند، به استقبال شیرین باز رفتند. همه ره گنج ریز و گهر انداز، بیاوردند شیرین را به صد ناز. به هر گامی که شد چون نوبهاری، شهنشه ریخت در پایش نثاری. گرفت آنگاه خسرو دست شیرین، بر خود خواند موبد را که بنشین. سخن را نقش بر آیین او بست، به رسم موبدان کاوین او بست. خسرو که باورش نمیشد سرانجام به وصال شیرین دست یافته است، از این همه لطف و محبتی که خداوند در حق او کرده بود سپاسگزاری نمود و از خدا خواست که این همه خوشبختی را برای همیشه نصیب حالش کند. سالها گذشت و آن دو دلداده در کنار هم روزهای خوبی را پشت سر می گذاشتند. دیگر غم و اندوه به سراغشان نمی آمد و آن دو که تجربه تلخ هجران را چشیده بودند سعی می کردند با کردار و رفتار ناشایست باعث دلازردگی و رنجش خاطر هم نشوند و قدر روزهای وصال را بدانند. خسرو نیز کم کم دست از خوشگذرانی و عیش و نوش کشید. خلوت خانه‌ای برای خود ساخت و روزها چند ساعتی در آنجا به نیایش خداوند بزرگ می پرداخت. شیرین نیز حتی در آنجا او را ترک نمی کرد و به همراه خسرو به عبادت می پرداخت. به علت گوشه‌گیری و خلوت گزینی خسرو دیگر نمی توانست کارهای مهم حکومتی را انجام دهد. بنابراین تصمیم گرفت تخت شاهی را به فرزندش شیرویه بسپارد. شیرویه پسر مریم بسیار ظالم و خوشگذران بود و گاهی از دستورات پدر سرپیچی می نمود و باعث دلازردگی خسرو می شد. هرچند خسرو زیاد او را شایسته جانشینی خود نمی دانست، اما چاره‌ای نداشت چون تنها فرزندش شیرویه بود و او خواه ناخواه بعد از خسرو می بایست بر تخت شاهی می نشست. شیرویه نیز فکر می کرد پدرش هیچ علاقه‌ای به او ندارد، بنابراین سعی می کرد که از پدر دوری کند و کم کم این فاصله ها باعث شد که شیرویه کینه پدر را به دل بگیرد و خواهان نابودیش شود. میدونم که لایک و سابسکرایب یادتون نرفته، اما لطفاً کامنت هم فراموش نکنید. یک شب که خسرو و شیرین به خواب عمیقی فرو رفته بودند، شیرویه وارد قصر آنها شد. به بالین خسرو آمد و با خنجری که در دست داشت ضربه محکمی به قلب پادشاه وارد کرد. خسرو با آن ضربه از خواب پرید. متوجه شد که خون تمام بدنش را فرا گرفته است. خواست شیرین را بیدار کند تا شربتی برایش بیاورد، اما ترسید که مبادا شیرین در آن تاریکی با دیدن بدن خون‌آلودش ناراحت شده و داد و فریاد راه بیاندازد. بنابراین در حالی که به صورت زیبای شیرین خیره شده بود، بدون هیچ آه و ناله‌ای جان سپرد و شیرین را تنها گذاشت. به دل گفتا که شیرین را ز خوشخواب، کنم بیدار و خواهم شربتی آب. دگر ره گفت با خاطر نهفته، که هست این مهربان شبها نخفته. چو بیند بر من این بیداد و خواری، نخسبد دیگر از فریاد و زاری. همان به کین سخن ناگفته باشد، شبم من مرده و او خفته باشد. به تلخی جان چنان دادان وفادار، که شیرین را نکرد از خواب بیدار. شیرین همیشه با صدای نی از خواب بلند می شد، اما آن شب
آنقدر از خسرو خون رفته بود که تمام بدن شیرین را فرا گرفت. شیرین در خواب متوجه چیز گرمی شد. سریع از خواب بلند شد و آنگاه بود که متوجه مرگ خسرو گشت. با دیدن آن صحنه دردناک شروع به گریستن کرد. به زودی فریاد شیرین تمام قصر را فرا گرفت. همه به سوی جسد بیجان خسرو دویدند و به آنچه که اتفاق افتاده بود می نگریستند. اکنون فرمان روای آنان در حالی که در خون خود غلتیده بود برای همیشه رخت از این دنیای فانی بسته و دل از همه چیز کنده بود. غم از دست دادن خسرو برای شیرین غم بزرگی بود که به هیچ طریقی نمی توانست این غم را فراموش کند. دوباره تنهایی و بی کسی به سراغ شیرین آمد. آرزو می کرد که آن بدخواهی که قلب خسرو را از هم دریده بود او را نیز می کشت تا اسیر چنین سرنوشت تلخی نباشد. شیرین جسد خسرو را با عنبر و گلاب شست و در حال انجام مراسم عزاداری بود که نامه‌ای از طرف شیرویه به شیرین رسید. شیرویه در آن نامه نسبت به شیرین اظهار علاقه کرد و از او خواست بعد از انجام مراسم عزاداری برای ازدواج با او خود را آماده کند. شیرین که اکنون متوجه شده بود چه کسی خسرو را به قتل رسانید، با خواندن نامه آن حالش خرابتر شد. این پیشنهاد زشت همانند پتکی سنگین بود که بر سرش وارد شده بود. غم از دست دادن خسرو که با تمام وجود دوستش داشت از یک سوی و این پیشنهاد بیشرمانه از سوی دیگر شیرین را در فشار جدی قرار داد. اگر تسلیم خواسته های شیرویه نمی شد، خواه ناخواه شیرویه کینه او را به دل می گرفت و باعث اذیت و آزارش می شد و اگر به پیشنهاد شیرویه جواب مثبت می داد نسبت به خسرو بی‌وفایی می نمود و پشت پا به عشق ناب و خالص خود می زد. آنگاه جواب مردم را چه می داد؟ حتما بعد از ازدواج شیرین با شیرویه مردم او را انسانی بی‌بند و بار و هوسران می خواندند. بنابراین شیرین در نهایت فشار روحی تصمیم خود را گرفت. روز به خاک سپاری خسرو فرا رسید. شیرین به رسم و آیین آن زمان خسرو را در تابوتی قرار داد و آن تابوت را غرق عنبر و گلاب کرد. سپس سپاهیان آن تابوت را به دوش گرفتند و با انجام تشریفات لازم به قبرستان بردند. پادشاهان و شاهزادگان زیادی تابوت را همراهی می کردند. مردم از تمام نقاط ایران به قصر خسرو آمده بودند تا با پادشاه خداحافظی کنند. شیرین پیشاپیش همه حرکت می کرد با وقار و متانتی که همیشه در وجودش دیده می شد. وقتی به جایگاه مخصوص که برای دفن خسرو آماده شده بود رسیدند، تابوت را به زمین گذاشتند. فریاد و زاری از هر سو بلند شد. شیرین از موبدان اجازه خواست تا برای مدت کوتاهی تابوت خسرو را به گنبدی که قبلا ساخته بودند ببرند و به او اجازه دهند لحظه‌ای کوتاه با خسرو تنها سخن بگوید و برای آخرین بار با او وداع کند. موبدان پذیرفتند. تابوت خسرو را به گنبد بردند. شیرین به همه دستور داد تا آنجا را ترک کنند. بعد در را به روی همه بست و در حالی که خنجری در دست داشت به سوی جسد بیجان خسرو رفت. بر زخم تن خسرو دستی کشید و با مهربانی به چهره خسرو نگاه کرد. سپس خنجر را بالا برد و بر تن خود فرود آورد. دیگر همه چیز تمام شد. شیرین نمیخواست که زنده باشد و اسیر خواسته های شیرویه شود. مرگ با افتخار برای شیرین بهتر از زندگی نفرت انگیز بود. شیرین فریاد بلندی کشید، خود را بر روی جسد خسرو انداخت و در حالی که لبخندی بر لب داشت جان به جان آفرین تسلیم کرد. زهی شیرین و شیرین مردن او، زهی جان دادن و
جان بردن او چنین واجب کند در عشق مردن. به جانان جان چنین باید سپردن. نه هر کو زن بود نامرد باشد، زن آن مرد است کو بی درد باشد. بزرگان با شنیدن صدای فریاد شیرین فوراً به سوی گنبد دویدند. در آنجا را شکستند و وقتی وارد آنجا شدند از دیدن آن صحنه بر جایشان خشکشان زد. شیرین در حالی که پهلوی خود را شکافته بود بیجان در کنار خسرو آرمیده بود. هرچند این زیباترین مرگی بود که تاکنون دیده بودند، اما به خاطر از دست دادن چنین انسانی اشک حسرت از چشمان خود جاری کردند و بر سر و صورت خود زدند. برای آن دو دلداده یک قبر درست کردند و آن دو را در کنار هم قرار دادند. شاید با این کار می‌خواستند باعث آرامش ابدی آن دو شوند و دیگران نیز با دیدن آن آرامگاه درس عشق و وفاداری بیاموزند. بعد از آن که آن دو را در یک قبر جای دادند، همگان به سوی خانه‌هایشان بازگشتند، در حالی که قصه عشق خسرو و شیرین هنوز برد زبانشان بود. و از آنجا باز پس گشتند غمناک، نوشتند این مثل بر لوح آن خاک، که جز شیرین که در خاک درشته است، کس از بهر کسی خود را نکشته است.